اونا حواسشون به هممون هست. نمیدونم اینو بگم یا نه، ولی فکر میکنم توی همین اول بگم این اتفاقی که برای من افتاده، همینجوری بیکار نشستین در و دیوار رو دارین نگاه میکنین، از نظر حقوقی حق و حقوقتون رو بدونین، درخواست لیاف دادن. اسمم من سلوکه، توی لندن زندگی میکنم. 1.5 سال توی یه شرکت نسبتاً بزرگ طراح و تولید کننده جواهر بودم. تقریباً 30 روز پیش شرکتی که توش کار میکردم به خاطر مشکلات مالی خیلی زیادی که داشت مجبور شد که 80% کارمندا رو بهشون بگه که نیازی به شما نیست، شرکت ما مشکل داره، نمیتونیم حقوقتون رو پرداخت کنیم و باید از اینجا برین. دلیل اصلی که دارم این ویدیو رو میگیرم برای اینه که آدمایی که توی شرایط منن، فرقی نداره تو کدوم کشورین، کجای دنیایین، اصلا توی ایرانین، چجوری با همچین شرایطی روبروشین، چه از نظر ذهنی، از نظر حقوقی حق و حقوقتون رو بدونین. نتیجه تحقیقاتی که داشتم و قوانینی که توی کشوری که هستم وجود داره و میدونم که توی بیشتر کشورهای دنیا هم این قوانین هست. میخوام بهتون از حقوقتون بگم که اگه توی یه همچین شرایطی بودین پانیک نکنین، استرسی نشین، بدونین که چجوری خودتون رو از این حالت بکشونین بیرون. چند تا نکته رو همین اول بگم. این اتفاقی که برای من افتاده لیافه و اخراج شدن نیست، ولی چه این اتفاق چه اخراج شدن اگه براتون اتفاق افتاده بدونین که اصلا ته دنیا نیست. برای هر چیزی یه راه حل نه، صدها راه حل وجود داره، پس اصلا نگران نباشین. دومین چیزی که میخوام بهتون بگم اینه که من وکیل نیستم، متخصص توی نیروی انسانی، امور مالی، سیاسی نیستم و این ویدیو نتیجه تحقیقاتی که توی این مدت کردم و چون این شرایط برام 30 روز پیش اتفاق افتاده بود، سعی کردم بعد از یه مدت که گذشت از حقوقم آگاه باشم که یه موقع اون چیزی که الان حقمه رو از دست ندم. زمان زیاده ازش بگذره خیلی مسخره است برید دنبالش. توی این ویدیو میخوام بهتون معنی دقیق لیاف رو بگم، فرقش رو با اخراج شدن بگم، علت‌هایی که باعث میشه این اتفاق بیفته و یک کمپانی همچین تصمیم بگیره، تاثیرات مالی که روت میذاره و مزایای یک کارمند بعد از این اتفاق رو بهتون به صورت کلی بگم و توی خود کشور انگلیس به صورت جدا بگم. کمک‌های مالی که از سمت دولت‌های مختلف، مخصوصا این دولتی که من توش زندگی می‌کنم یعنی دولت بریتانیا، وجود داره برای اینکه بهتون کمک کنه، به عنوان مهاجر، چه به عنوان شهروند، چه به عنوان آدمی که موقتا اومده اینجا یه دوره رو بگذرونین. پس بریم که شروع کنیم. اول از همه لیاف اصلا چی هست؟ بیان که کلمه‌ش رو معنی کنیم. لیاف به معنی قطع همکاری کارفرما با کارمندشه. دلیل اصلیش یه تغییر سیستماتیک توی بیزنسه که معمولا توی شرایط خاص این اتفاق میفته و یکی از دلایل اصلی دیگه‌ش هم اینه که بیزنس مشکل شدید مالی داره، نیاز داره که هزینه‌ها رو به شدت کم کنه، ولی نوع بهترین حالتی که بیزنس میتونه هزینه‌شو کم کنه با کم کردن کارمندشه، چون که فقط حقوق کارمندا نیست که کم میشه توی این حالت، بیمه‌ای که سالانه و ماهانه قرار این بیزنس بده به دولت هم مقدارش خیلی کمتر میشه. کلی هزینه‌های دیگر هم کم میکنه که در حوزه تخصصی من نیست. حالت خیلی حاد و شدید دیگه هم داره که من الان ورشکست شدم و دیگه نمیخوایم ادامه بدیم، شرکت ما دیگه لایسنس نداره، تموم شد، رفت، خدا نگهدار. فرق اصلی که لیاف با اخراج شدن داره اینه که اخراج شدن دقیقاً به خاطر عملکرد بد، ضعیف یا رفتار خیلی بد و غیر قابل بخشش از طرف خود کارمنده. بیزنس تصمیم میگیره اون عامل و فرد رو از بیزنسش حذف کنه. پس لیاف شدن به اندازه اخراج شدن چیز ترسناکی نیست، ولی هست، چون که یهویی اتفاق میفته. بریم برای تفاوت اصلی لیاف با ترمینیشن، که ترمینیشن میشه اخراج شدن، لیاف میشه لیاف. دلیل اینکه کلمه انگلیسیشو دارم میگم، معنی فارسیشو پیدا نمیکنم، بهم میگه که اخراج شدن، ولی خب فرق میکنه. شما اگه معنی فارسیشو میدونین بهم بگین. لیاف این شکلیه که هم تصمیم گیرندش هم دلیلش از سمت خود بیزنس و عملکرد کلی بیزنس، تقریبا هیچ ربطی به خود کارمند نداره و یه سری مزایا داره که اخراج شدن از یه کار نداره اون مزایا رو. برای همین سعی کنین که هیچ وقت اخراج نشین از کارتون. چند مدل لیاف داریم که هر کدومش ممکنه براتون اتفاق بیفته، ولی بیشتر همون مورد آخر که بدتر از همه اتفاق میفته. یک لیاف موقتیه، یعنی شما ممکنه که توی اون مدتی که توی
نوتیس پریودتون هستین که معمولا کمتر از یه ماهه، ممکنه بهتون بگن که دوست عزیز برگرد توی بیزنس، ما اشتباه کردیم، تبلیغ این یوتیوبر رو کنسل کنیم چون که حواسمون رو داره پرت میکنه. دومیش که بیشتر احتمالش هست که براتون اتفاق بیفته، لیاف دائمیه. یعنی بهتون میگن که خدا نگهدار، مرسی که با همون همکاری کردی، هیچ وقتی که قرار نیست همدیگر رو ببینیم. آخریش توی شرایطیه که شما خیلی فرد باهوش، فرهیخته و آنالیزگری هستین، شرایط رو تشخیص میدین، میفهمین که بیزنس عملکرد بیزنس این شکلی شده یا کارهای خیلی کمی دارن بهتون میدن، هیچ پروژه‌ای برای شما نیست، همینجوری بیکار نشستین در و دیوار رو دارین نگاه میکنین، هیچکی بهتون توجه نمیکنه. شما تشخیص میدین که الان بیزنس داره این شکلی میشه و توی موقعیت شروع میکنین به درخواست لیاف دادن. از کجا میفهمین که بیزنس داره این شکلی میشه یا یه تغییری توی بیزنس ایجاد میشه؟ اینکه شما حواستون رو جمع میکنین، میبینین که دیگه هیچ پروژه‌ای رو به من نمیدن، منم اینجا هستم، چرا هیچکی منو در نظر نمیگیره؟ یهو شدت کارتون پایین و پایین‌تر میاد تا جایی که هیچ کاری ندارین توی اونجا. بعد اون وسط هی برین قهوه‌تون رو پر کنین، برین دستشویی، برین بیرون، برین استراحت کنین، مدت‌ها به مانیتور زل بزنین و کلیک‌های اضافه انجام بدین که اونم قراره بفهمن. نگران نباشین، اونا حواسشون به هممون هست. تو این شرایط شما میرین تشخیص میدین که یا شما رو یا تعدادی رو قراره حذف کنن. میفهمین که یه چیزی اشتباهه. آدما دارن زیاد به سقف نگاه میکنن، آدما کم حوصله‌ن، همه بیکارن، بعضیا حتی حوصله ادا در آوردن هم ندارن و دستشویی رفتن تعدادش زیاد شده. اینجاست که شما میگین من باید برم درخواست بدم برای خودم. اگه که توی قراردادتون نوشته که میتونین درخواست بدین، میرین مثل آدم درخواست لیاف میدین که در اون صورت یه سری مزایا دارین آدمای دیگه‌ای که اخراج میشن ندارن. یه چیزی رو بهتون بگم بچه، توی عصر الان که یهویی داره AI انقدر پیشرفت میکنه، انقدر هر روز داره ابزارهای جدید برای AI میاد و هر روز اینا دارن آپدیت‌های جدید میدن، بیزنس‌ها این شکلی هن که الان با چند تا کلیک میتونیم این پروژه رو انجام بدیم. پس به جای 5 نفر ما این یه نفری که تجربه خیلی زیادی داره رو و از پس هوش مصنوعی برمیاد و تطبیق پذیر با چیزای جدید و نگه میداریم، بقیه رو حذف میکنیم. کارآموزن، تازه اومدن، تازه کارن، سابقه کمی دارن، مقاومت بالایی برای یاد گرفتن هوش مصنوعی دارن یا کلا سابقهشون کمه، تجربهشون کمه رو حذف میکنیم تا اون شخص سینیر بتونه با این ابزارهایی که هست این کار رو انجام بده. و فکر میکنم این اتفاق داره توی بیشتر شرکت‌ها میفته. دوربینم چون توی سقف یکم داغ شد و مجبور شدم یکم صبر کنم. چیکار کنیم که توی این شرایط از این حالت روحی زودتر عبور کنیم؟ و اینکه خود من چیکار کردم که زودتر از این حالت روحی خارج شم. اولین چیزی که باید بدونین اینه که اون احساسی که اولین بار میاد سراغتون، احساس شدید خشم، ناراحتی، ممکنه اضطراب خیلی زیاد باشه چون سیوینگ خوبی ندارین، تازه مهاجرت کردین، فقط کمتر از 2 سال دیگه وقت دارین که اسپانسرشیپ پیدا کنین وگرنه از اینجا باید خدافظی کنین. خوبه که بدونیم همه حسایی که بعد از تغییرهای بزرگ میاد حسای بدیان، احتمالاً حسای بدیان، بذاریم که این حسا بیاد بالا، حسشون کنیم، درکشون کنیم، بذاریم که باشن، سریع نخواهیم ازش عبور کنیم و اگه این اتفاق براتون افتاد بدونین که باید یه ذره به خودتون استراحت بدین تا اینکه بپذیرین که تو چه شرایطی هستین، بپذیرین که این اتفاقی که براتون افتاده خارج از کنترلتونه و از اون حالتهای شدید احساسیش عبور کنین. هم خشمتون کم شه، اضطرابتون کم شه، استرستون کم شه، حتی حس گناه هم تجربه کنین از اینکه کجا رو اشتباه کردم، چی شد که اینطوری شد، حس سرزنش بیاد سراغتون. همه اینا طبیعیه. بدونین که این اتفاقی بوده که افتاده و همیشه قرار اتفاقای بهتری بعدش براتون بیفته. شما تنها آدمی نیستین که این اتفاق براش افتاده، آدم‌های دیگه‌ای هم بودن بعد از چند روز، بعد از چند هفته، بعد از چند ماه موقعیت‌های بهتری براشون پیش اومده، تو زندگیشون رشدهای بزرگتری داشتن، اصلا یهو شاید از این فرصت استفاده کردن، بیزنس خودشون رو شروع کردن. کلی اتفاق و احتمال هست که بعد از این اتفاق ممکنه بیفته و بیشترش خوبه، بستگی به تصمیم گیری خودتون داره. پس اینو بدون که شما اصلا تنها نیستین، هیچ کسی هم تو دنیا نباشه که این اتفاق براش افتاده باشه.
منم تویی و همین کافیه و بدون که من هر حسی که داری و میفهمم. یه چیز خیلی مهمی که باید در نظر بگیریم اینه که الان سیاست‌های دنیا، روابط بین کشورها، خود هوش مصنوعی، وضعیت اقتصادی دنیا توی حالتیه که دائم در حال تغییر کردنه. تغییره رو مردم توی شرایط زندگیشون بیشتر از هر چیزی احساس میکنن و بیزنس هم اصلا مستثنا نیستن. مجبورن که یه تصمیمایی بگیرن که یه مدت بیشتر زنده بمونن و اونا هم این شرایط رو ازش عبور کنن. نمیدونم اینو بگم یا نه، ولی فکر میکنم توی این شرایط بیشترین گروهی که آسیب میبینن اون گروهی هن که توی این چرخه کارمندن، کارگرن، اونان که بیشترین آسیب رو میبینن. از این نظر میگم که ماییم که از نظر مالی به اون ثبات نرسیدیم شاید و مجبوریم دائما توی این چرخه کار باشیم تا زنده بمونیم. مخصوصا برای شما اگه مهاجرت کردی این حس هست که من باید دائما کار کنم. من حتی یه روزم نمیتونم بیکار باشم. حتی روزای تعطیلمون رو خیلیامون کار میکنیم که بتونیم زندگیمون رو بهتر کنیم. پس این شرایط بیشترین آسیب رو به ما میزنه و خیلی خوبه که بدونیم که دلیلاش چیه و چه بخشایشو میتونیم کنترل کنیم و اگه این اتفاق برامون بیفته چه شکلی ازش خارج شیم. جوریم که اگه یه ماه گپ بیفته چی؟ اگه 2 ماه گپ بیفته چی؟ اگه مثلا 1 سال طول بکشه و مردم فکر کنن که من کافی نیستم برای هیچ شغلی چی؟ همه این فکر هست و این خودش استرستون رو زیادتر میکنه. ولی اینو بدونین که همه چیز اوکیه. قرار راحتون رو پیدا کنین، یا امروز یا فردا یا یه ماه دیگه. دائما در حال تغییر و بهتر کردن خودتونین. پس امکان نداره که توی همین لولی که الان هستیم بمونین. قرار همه چی اوکی شه. نگران نباشی. میتونی همیشه مسیرتو تغییر بدی، مسیرهای بهتری انتخاب کنی، توانایی بهتری انتخاب کنی که تو رو تو مسیرهای بهتری قرار بده و هیچ کدوم از این تغییرهای بزرگ سیاسی و اقتصادی ربطی به ارزش واقعی تو به عنوان یک انسان نداره. پس به خودت نگیر. سعی کن که ازش عبور کنی. عبور کردی میتونی برگردی دنبال دلیلاش توی خودت بگردی و اونا رو بهتر کنی. برای اون وقت هست. اول سعی کن از اون شرایط عبور کنی. اگه واقعا عاشق سرزنش کردن خودتی وقت براش هست. فعلا سعی کن از این حالت بیای بیرون. اون بیرون دریاچه‌ای از موقعیت‌های مختلفه که هی داره رد میشه و میگذره و تو داری از دستشون میدی. اینو نمیگم که بترسین، برای میگم که شما باید بارها و بارها و بارها هر بار این چیزای ماهیگیری رو بندازین که یکیش بگیره و اون چیزی که مال شماست بهتون برسه. چیزی رو در مورد خودم بهتون بگم. من بعد از اینکه این دوره استراحتمو گذروندم این کلی شرط و شروط برای خودم گذاشتم که من میخوام کاری که پیدا میکنم توی بخش لاکچری باشه، میخوام توی حتما جواهر باشه، میخوام توی برندهای بزرگ باشه، اگه که جواهر نبود توی منطقه خوبی کار کنم، نمیدونم کار تخصصی باشه که بعداً بتونم شرط اسپانسرشیپ رو از دست ندم، اگه که اسپانسرم نشدنم بتونم بعداً ثابت کنم که توی این مدت همش داشتم کار تخصصی میکردم. اینا حالتایی بود که برای خودم تعریف کرده بودم، ولی این اواخر دیگه داشتم پشیمون میشدم چون خیلی داشت طول میکشید، به خاطر اینکه موقعیتایی که اون بیرون هست و اگه زیاد براش شرط و شروط بذاری هی کم و کم و کمتر میشه، از اون بر شانس انتخاب شدنتون هم کم و کم و کمتر میشه و شما هی بیشتر استرس میگیرین، بیشتر میترسین، بیشتر وقت رو از دست میدین. پس اگه که خیلی باهوش باشین بهتره که 30% از توجهتون رو بذارین روی چیزایی که واقعا اولویتتون نیست ولی قراره شما رو از این حالت نجات بده، مثل کاری که جنرال نزدیک محل خونتونه، کاری که آسونه میتونین انجام بدین، هر چیزی که نیاز به توانایی تخصصی نداره اونا رو هم در نظر بگیرید. یکی دیگه از کارهایی که حتما انجام بدین اینه که سعی کنین با دوستاتون، با خانواده‌تون یا اینکه حتما با تراپیست صحبت کنین. تراپیست یا مشاور اگه دارین صحبت کنین، اگه ندارینم اگه توی انگلیس هستین فکر میکنم که NHS یا بیمه درمانی میتونه مشاوره رو هم ساپورت کنه. اگه بدونن توی همچین شرایطی هستین احتمالاً براتون چند جلسه مشاوره رایگان میذارن. اگه که بدونن مثلا یه همچین اتفاقی براتون افتاده توی شرایط خاص قرار میگیرین و میتونن بهتون چیز بدن، بهتون آفر بدن که میتونین مشاوره رایگان داشته باشین. عین ایران، عین خانواده‌های ایرانی اینجا به بیشترین چیزی که اهمیت میدن سلامت روانه، حتی سلامت روان کارمنده. اگه برین درخواست بدین که من اینجا
توی کارم افسرده شدم، اضطراب شدید گرفتم، تا ممکنه از کارفرماتون شکایت کنن. آخریش که خیلی خیلی مهمه، یادتون باشه شرایط این شکلی که یهویی از ناکجا آباد یه چیز غیر منتظره اتفاق میفته و شما مجبور به تغییر میشین، بهترین فرصته که یه ذره مکث کنین، بازنگری کنین مسیری که تا حالا اومدین و ببینین که چقدر همراستای هدفاتونه. اگه که نیازه تغییرش بدین. شروع کنین به نوشتن. اصلا نوشتن رو دست کم نگیرین. هر چیزی که تو سرتونه رو بنویسین، چیزایی که میخواین رو بنویسین و ببینین که چقدر این با اون همراست است. اگه نیست، نیاز داره که تغییرش بدین، نیاز داره که یه چیزایی رو بهتر کنین، نیاز داره از مسیرتون برگردین، ببینین که چه کاری رو باید انجام بدین که همراستای اون زندگی رویایی که برای آینده‌تون در نظر دارین باشه. در نهایت هیچ فرصتی اون بیرون دست کم نگیرین. تک تک موقعیتایی که میاد روبروتون قرار میگیره رو بهش بله بگین. اگه دوست نداشتین، لحظه‌ای که آفر رو گرفتین میگین نمیخوام. وارد میشین، میبینین دوست ندارین، میاین بیرون. هیچ اتفاق خاصی نمیافته. برین ویدیوهای قبلی منو ببینین و لایک کنین و سابسکرایب کنین.